من میرزاده عشقیم. شاعری که جوهر قلمش با خون شوق آزادی آمیخته است و هنوز در حاشیه تاریخ وطن نمی خشکد. خاکم به سر، ز غصه به سر خاک اگر کنم، خاک وطن که رفت چه خاکی به سر کنم. این فریاد را آن روز نوشتم که نقشه‌های سیاسی می‌خواستند خط پررنگی میان من و خاکم بکشند. امروز هم هر وقت نام ایران لرزید، همین بیت دوباره روی لب‌ها می‌نشیند تا یادآوری کند عشق به میهن نه معامله پذیر است و نه تاریخ مصرف دارد. پس بگذار روشن و بی پرده بگویم، وطن را نمی فروشیم، شعر را نمی کشیم و تا جویبار واژه جاری است، صدای عدالت خاموش نخواهد شد.